سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. سرگذشت امروز از طرف خانومیه که متولد سال 1330 هستن که خودشون رو ترانه معرفی کردن. زمانی که من خونه پدرم زندگی میکردم و مجرد بودم خیلی قصه دار بودم، چون دیگه از سن 12-13 سالگی که دخترای همسن و سال من تو شهرستانمون رسم بود که ازدواج میکردن، من هیچ خواستگاری نداشتم. 4 تا خواهر داشتم که 2 تا از خواهرام ازم بزرگتر بود و 2 تاشون کوچیکتر. 2 تا بزرگترا تو همون سن کم ازدواج کرده بودن و رفته بودن، ولی وقتی نوبت به من رسیده بود خواستگار برام پیدا نمیشد. 2 تا خواهر بعدی منم با سن کم ازدواج کردن. اون زمان دختر باید یکم توپل بود، صورتش گرد و سفید بود که پسندیده بشه، ولی خب من درست برعکس بودم. هم خیلی ریزه میزه بودم، هم پوستم گندمی و سفید نبود. هیچ کدوم از اون محاسن رو نداشتم. خلاصه گذشت و دیگه من به سن 19 سالگی رسیدم که خواستگاری برام پیدا شد. یکی از اقوام دور پدرم بود که چندین سال بود از روستا به شهر رفته بودن و اون زمان تو شهر زندگی میکردن. فرزند آخر خانواده‌شون بود و پدرش فوت شده بود. مادرش هم سن و سال زیادی داشت و سال خورده بود. چند تا خواهر و برادرم داشت که هر کدوم رفته بودن شهرهای مختلف و اونجا زندگی میکردن. این آقا اون زمان 27 سالش بود و اسمش هم اسماعیل بود. یه زن عقد کرده داشت که چند سال پیش با هم نساخته بودن و از هم جدا شده بودن. حالا از من خواستگاری کرده بود. زمانی که این آقا برام پیغام داد که بیاد خواستگاری، پدر و مادر من هنوز ندیده و نشناخته شروع کردن به ذوق کردن. حتی مادرم رفت خواهراشو خبر کرد که گفت برین لباس بدوزین، میخوان دخترمو عقد کنن. بعدم رفت زیر زمین خونمون که سالها بود کم کم برا من جهیزیه تهیه کرده بود و کنار گذاشته بود. رفت ببینه که چی کم دارم که هر چی کم و کسره بره و برام آماده کنه. خلاصه کلی ذوق داشت. وقتی که اسماعیل اومد دیدیم یه مرد دروشیکر، یه کت و شلوار شیک که همون موقع مادرم اومد تو آشپزخونه و زد روی دستش و گفت وای مادر، خدا مرگم بده، دعا کن که بپسندتت، اگه نپسنده چی؟ آخه ترانه خیلی به تو سرتره. اون موقع همینطور که مادرم دلشوره داشت که اسماعیل منو میپسنده یا نه، من یه سینی چای ریختم و بردم که تعارفش کنم. از نگاهاش فهمیدم که ازم خوشش اومده. زمانی که دیگه خانوادم مطمئن شدن که اسماعیل منو پسندیده، برای صحبت‌های اولیه داشتن آماده می شدن. مادرم بغل گوشم گفت خدا رو شوی ترانه، به خدا من برات آش نز کردم که یه موقع نکنه تو رو پس بزنه. آقا اسماعیل چون پدر نداشت و مادرش هم خیلی سال خورده بود، خودش باید مجلس رو دست خودش می گرفت و حرف می زد. اسماعیل اون روز گفت راستش من جشن عقد و عروسی نمیتونم بگیرم، ولی یه خونه ای فراهم کردم که تهرانه. ترانه باید با هم بیاد تهران. پدر و مادر منم که چاره ای نداشتن قبول کردن. پدرم که دید بقیه خواهر و برادرام جشن عروسی داشتن و شاید من قصه بخورم، خواست که خودش برا من یه جشن مختصر بگیره. اسماعیلم وقتی که دید پدرم داره برامون عروسی میگیره، یه لباس عروسی برام خرید و یه حلقه و یکم لوازم آرایش. البته به قول مادرم میگفت همه برای عروساشون سرویس میارن، ولی اسماعیل همچین کاری نکرد و فقط با یه حلقه سراتش رو جمع کرد. اسماعیل توی کارخونه ریسندگی کار میکرد و حقوقش بد نبود. به منم گفت فقط اینو بدون که من فعلا حالا نمیخوام بچه دار بشم. ما چون خودمون 10 تا بچه بودیم و زیاد بودیم، اصلاً حوصله بچه داری رو ندارم. الان که خودمون رو میبینم که ما 10 تا خواهر و برادر هیچ کدوم به درد هم نمیخوریم.
از من نخواهی که این موقع زود بچه دار بشیم. شاید سالها بگذره و یه زمانی تمایل پیدا کنم. راستش خودمم خیلی عاشق بچه نبودم. به خاطر همین شرطش رو قبول کردم و رفتیم سر خونه و زندگیمون. زندگی من اون اوایل بد نبود، ولی خب 1 سالی که گذشت کم کم دلم هوای بچه کرده بود. ولی چون اسماعیل از همون اول شرط کرده بود جرئت نمی کردم که بهش حرفی بزنم، چون اگرم می گفتم اوقاتش تلخ می شد. اسماعیل یه مرد خشک و جدی بود، ولی زندگی ما در کنار هم خیلی بد نبود. 5-6 سال از زندگی مشترک ما گذشت و هنوز بچه دار نشده بودیم. اون زمان هر کدوم از فامیل یه عیبی از زندگی ما در می آوردن. یه سریشون می گفتن عیب از شوهرشه که بچه دار نمیشه. یه سری می گفتن نه بابا عیب از خودشه. تا اینکه سال 6 زندگیمون بود که یه روز اسماعیل گفت ترانه، من یه مسئولیت دیگه ای برام تو کارخونه اومده که باید هر ماه رو 1-2 هفته برم به یه شهر دیگه برای پخش اجناس. چون اینجوری اگر قبول کنیم درست سخته و زحمت میشه برامون، ولی ارزششو داره و حقوقش زیاده. منم چون چاره ای نداشتم قبول کردم، ولی این تنهایی خیلی برام سخت و زجرآور شده بود. وقتی که اسماعیل 1-2 هفته در ماه میرفت من تنها بودم و تو خونه داشتم دیوونه میشدم. به من میگفت خب تو هم یه جوری سر خودتو گرم کن، یا برو به مادرت سر بزن یا برو خونه خواهرات. اوایل من میرفتم خونه مادرم و خونه خواهرام، ولی یه مدتی که گذشت دیگه یه جورایی خودم رو مزاحمشون میدیدم، چون هر کدومشون سرشون به خونه و زندگی خودشون گرم بود. منم دیدم من باید یه خلایی که دارم اون خلا رو پر کنم. من باید یه بچه کنارم باشه که باهاش خودم رو سرگرم کنم. چند باری به اسماعیل گفتم و هر بار میگفت نه ببین ترانه، بی خودم اوقات منو تلخ نکن. من از همون اول بهت گفتم، تو هم قبول کردی. حالا حوصله بچه داری رو ندارم. منم که دیدم هر بار میگم باعث دعوا میشه دیگه حرفی نمیزدم. تا اینکه بازم 1 سالی گذشت. یه روز که تو خونه نشسته بودم یکی از خاله های اسماعیل اومد خونمون. وقتی که اومد و برگشت داخل خیلی تعجب کردم، چون ما اصلا با هم اینطوری رفت و آمد نداشتیم. هر موقع که میخواستیم بریم خونه هم باید دعوتی میرفتیم. یکم نشست و یکم صحبت کرد. بعد گفت ترانه، تو زن خیلی خوبی هستی. اسماعیلم خیلی دوستت داره، همیشه ازت تعریف میکنه. ولی حالا من امروز اومدم میخوام یه چیزی بهت بگم که اسماعیل چند وقتیه به من گفته که با تو در میون بذارم. بعدم گفت اسماعیل چند وقتیه که با زن قبلیش آشتی کرده. اونم بعد از طلاق از اسماعیل رفته بوده و ازدواج کرده بوده. شوهرش خیلی اذیتش میکرده و کتکش میزده. خرجی هم بهش نمیداده. آخرش خسته شده و از هم جدا شدن. اسماعیل وقتی که متوجه جداییشون میشه خودشو مسئول میدونه. میگه من مقصر بودم که با یه حرف پیش پا افتاده طلاقش دادم و باعث بدبختی این دختر شدم. حالا خودم رو مسئول میدونم و باید یه جوری پشت و پناهی باشم براش. وقتی که خاله اسماعیل این حرفا رو زد خیلی تعجب کردم، چون اسماعیل اصلا از این اخلاقا نداشت. حتی با خود منم به زور حرف میزد. چطور دوباره خواسته بود ازدواج کنه؟ از خالش پرسیدم خاله خودش کجاست؟ گفت راستش خودش روش نمیشد بیاد. گفت تو برو همه چیزو بهش بگو، آمادش کن، بعدش خودم میام و همه چیزو براش توضیح میدم. من با شنیدن اون حرفای خاله انقدر حالم بد شده بود که مثل یه مرغ پرکنده شده بودم. نه میتونستم بشینم تو خونه، نه میتونستم از خونه بیرون برم. همینطور دور اتاق راه میرفتم و با خودم فکرای عجیب میکردم. با خودم گریه میکردم و حرف میزدم که باید چی کار کنم.
الان اسماعیل میخواد بیاد چی به من بگه؟ خلاصه ما متوجه شدیم که این آقا 1 سالیه که فیلش یاد هندوستان کرده و همون زمان که به من گفته بوده که مسئولیت داره و باید در ماه 2 هفته رو بره و به کارش برسه، همون موقع بوده که دوباره با این خانم محرم شده بوده. اسماعیل اومد و به هم گفت من با این خانم محرم شدم. چون حوصله موش و گربه بازی رو نداشتم، گفتم خودم بیام جریان رو بهت بگم که بعداً از زبون کس دیگه نفهمی. اسماعیل میگفت چون میخوام عقدش کنم خواستم خودم جریان رو بهت بگم. بعدم گفت من اونو عقد میکنم، اصلاً به تو هیچ کاری هم نداریم، تو هم همینطور تو خونه و زندگیت بمون. وقتی که اسماعیل همه این ماجرا رو برام گفت اصلا نمیتونستم قبول کنم و طاقت بیارم. به خاطر همین قهر کردم و رفتم خونه مادرم اینا. وقتی که جریان رو برای مادرم گفتم، مادرم گفت خب حالا یعنی چی؟ یعنی چی که پا شدی اومدی اینجا؟ پدرت کمه که اینطور رو دستم افتاده؟ حالا تو رو کم داشتم که به مشکلاتم اضافه بشی؟ نه پول داری، نه کار و هنری داری که بتونی خودتو جمع و جور کنی. پاشو دختر، پاشو برو خونه سر زندگی خودت. خیلی ها هوا اومده سرشون، خب دارن زندگیشون رو میکنن، مگه تو از اونا چی کمتر داری؟ وقتی مادرم آب پاکی رو دستم ریخت 2 هفته ای موندم. با اینکه اصلا تو اون 2 هفته اسماعیل حتی سراغی هم ازم نگرفته بود، گفتم اگه بیاد یه شرط میذارم براش. اگه قبول کرد منم میرم سر خونه و زندگیم. شرطم هم اینه که بذاره بچه دار بشم که حداقل سرم با بچه گرم بشه. یه هفته دیگه موندم. یه روز دیدم باز اسماعیل خالش رو فرستاد که چی کار میخوای بکنی؟ تکلیف منو مشخص کن. من میخوام زنم رو عقد کنم. تصمیم تو بگیر. اگه میخوای جدا بشی بیا حرفامونو بزنیم و جدا شو، وگرنه که بشین زندگی تو بکن. منم به خالش گفتم خاله جون، من فقط یه شرط دارم که اجازه بده من بچه دار بشم، اینطوری سرم من به بچم گرم میشه. اون روز خاله اسماعیل رفت که جریان رو بهش بگه و برام جواب بیاره. یه چند روزی منتظر موندم و دل تو دلم نبود، تا اینکه یه روز اسماعیل پیغام داد که باشه، اگه خودش میخواد خودشو تو هچل بندازه من حرفی ندارم، ولی بهش بگو مسئولیت اون بچه همش با خودشه. یه روز نگه مریضه، یه روز نگه میخوام بفرستمش مدرسه، یا هر باری به هم بگه این کارو بکن اون کارو نکن. من مسئولیت بچه رو قبول نمی کنم. اگه خودت میدونی خودت قبول کن و خودت میدونی و بچه تو هر کاری که از دستت برمیاد براش انجام بدی. من که خیلی دوست داشتم بچه دار بشم، دیدم خونه پدر و مادرم که فایده‌ای نداره که برگردم. به قول مادرم نه پول دارم و نه پسندازی دارم، نه کار و هنری. چطوری میخوام زندگی کنم؟ گفتم اینطوری زندگی من محکمتر میشه و سرمم با بچه گرم میشه. این شد که دیگه برگشتم دوباره خونه خودم. بعدم 1 سالی طول کشید تا بچه دار شدم. هووی من فتانه یه زن دروشیکل بود با پوست سفید. خیلی هم خوشرو و خوش زبون بود. یه بار زمانی که من 5 ماهه بودم تو عروسی دختر خواهر شوهرم دیدمش. اومد جلو با هم سلام علیک و روبوسی کرد. بعدم به هم تبریک گفت. بعد گفت ترانه جون، من خیلی دلم میخواد باهات رفت آمد کنم، ولی چه کار کنم که اسماعیل اجازه نمیده. میگه خوب نیست که 2 هوو با هم رفت آمد داشته باشن. منم از یه شهر دیگه اومدم اینجا و تنهام، کسی رو ندارم، ولی خب چیکار کنم که اجازه نمیده. منم هیچ حرفی نزدم و سرمو انداختم زیر. فقط تو دلم با خودم میگفتم چه بهتر که اجازه نمیده، من اصلا دلم نمیخواد تو رو ببینم. خلاصه چند ماهی گذشت و پسر من به دنیا اومد. اسماعیل اون موقع که منو از بیمارستان آورد خونه گفت ببین من اصلا حوصله ونگ و وونگ بچه رو ندارم. این پول گذاشتم لب تاقچه، دیگه خودت میدونی.
منم دارم میرم خونه فتانه. خواهر من با اینکه خودش 2 بچه داشت، ولی وقتی که دید تنهام و کسی رو ندارم، دلش به حالم سوخت و یه چند روزی اومد پیشم. ولی انقدر بچه کوچیکش اذیت میکرد که خدا خدا میکردم که بره و خودم بدونم با زندگی آشفته خودم چیکار کنم. 10 من که گذشت، خواهرم هم رفت. اسماعیل یه سر اومد خونه. بعدم گفت کم و کاستی نداری ترانه؟ گفتم نه. بهش گفتم اسماعیل نمیخوای بچه‌تو بغل کنی و ببوسیش؟ گفت نه، من اصلا از نوزاد خوشم نمیاد. بذار حالا یکم که جون بگیره اون موقع. همه هم و غم من شده بود پسرم امیر. وضع مالی شوهرم هم دیگه بهتر شده بود. توی رفاه بودیم از نظر مالی. هیچ مشکلی نداشتیم. ولی دریغ از یکم محبت و توجه. فتانم دلش میخواست که بچه دار بشه. مخصوصا زمانی که بچه من به دنیا اومده بود، اونم خیلی دلش میخواست بچه دار بشه. ولی خب اسماعیل بهش اجازه نمیداد. اسماعیل به فتانه گفته بود دلم نمیخواد که تون بچه دار بشی. همون ترانه بسته که له داشت که بچه دار بشه و همش به فکر بچهش بود. حالا که میبینی منم دیگه کاری باهاش ندارم. بذار 2 روز دنیا رو با هم دیگه خوش باشیم. با هم مسافرت بریم، گشت و گذار کنیم. که البته همینم شد. من بچه داری میکردم و داشتم پسرم رو بزرگ میکردم که اسماعیل با فتانه دائم مسافرت و خوشگذرونی بودن. پسرم خیلی به من وابسته شده بود چون دائم با من بود. اگرم پدرش رو میدید در هفته 1-2 بار در حد چند ساعت. فتانه به خاطر اینکه گوش به حرف اسماعیل داده باشه بچه دار نشد. دائم از اسماعیل به خاطر همین باج میگرفت. خونه به نامه زده بود. سر هر مناسبتی طلاهای سنگین براش خریده بود. انقدر بهش رسیده بود که گهگاهی که من تو مهمونی‌ها یا مراسمات میدیدم که چقدر چاق شده و چقدر بهش خوش میگذره. اسماعیل رفت اون خونه‌ای که من و امیر توی زندگی میکردیم و زد به نام امیر. میگفت اگه برا من اتفاقی بیفته فتانه میاد و ادعا میکنه. چون به اون به اندازه خودش دادم، گفتم این خونه رو بزنم به نام امیر که یه دفعه نیاد و ادعا کنه. بهش گفتم خب چرا به نام من نمی کنی؟ گفت برای چی به نام تو؟ پس فردا که من از دنیا برم بری شوهر کنی؟ معلوم نیست اون موقع دیگه چه بلایی سر بچه من بیاد. حالام که فرقی نمیکنه. این خونه به نام امیره. توم که نفست به نفس امیر بنده. چه فرقی میکنه که برای تو باشه یا برای امیر؟ منم که دیگه به این مدل زندگی عادت کرده بودم، هیچ حرفی نزدم. سالها گذشت و دیگه امیر 23 سالش شده بود که اون موقع خاطرخواه دختر همسایه‌مون شد. اون زمان اسماعیل یه مغازه لوازم خیاطی زده بود که امیرم پیش خودش بود و با هم کار میکردن. دختر همسایه‌مون که امیر خاطرخواهش شده بود دختر بدی نبود. یه دختر ریزه میزه و تر و تمیز بود که خداییش به دل می نشست. فقط تنها نگرانی که من داشتم این بود که پدر و مادرش از هم جدا شده بودن. نمیخواستم که یه مرتبه این اتفاق برا پسرم هم بیفته. به خاطر همین دائم به گوش پسرم میخوندم که ببین امیر جان، مادرش ناسازگار بوده که از پدرش جدا شده. میترسم یه موقع این دخترم به مادرش نگاه کنه. امیر که بدون اجازه من هیچ کاری انجام نمیداد، با اینکه این دختر رو خیلی دوست داشت، دلش نمیخواست که هر طوری شده با اون ازدواج کنه. دلش میخواست که یه جوری منو راضی کنه. دائم میگفت ببین مامان، بابا راضیه. دلم میخواد تو هم راضی باشی و از ته قلبت راضی باشی. من دلم میخواد تو از ته قلبت راضی باشی، بعد من پا پیش بذارم. بعد میگفت با اینکه خیلی دوستش دارم ولی تا آخر قیامت منتظر اجازه تو میمونم. اون زمان این حرفی رو که به من زد گفتم آخه مادرش ناسازگار بوده. میترسم آخه اینم به مادرش رفته باشه. من این حرف رو که شنیدم
به مادر اونم گفته بودن. یه روز مادرش اومد خونمون و گفت ترانه خانم این حرف شما زدی؟ گفتم آره، راستش میترسم. گفت راستش من این حرفی که شنیدم باورم نشد. فقط اومدم به خاطر دخترم خونه شما که این حرفا رو بزنم. من دوست نداشتم که خودم بیام و این حرفا رو با شما بزنم. ولی شما خودتون خوب میدونید که بچه چقدر عزیزه. الانم دختر من داره به خاطر رسیدن به امیر جلوی چشام آب میشه. همش داره گریه میکنه. تصمیم گرفتم به خاطر دخترم بیام و با شما صحبت کنم و بهت بگم که خدا شاهده من زن ناسازگاری نبودم. چون شوهرم رفت سرم حبو آورد منم ازش جدا شدم. نتونستم طاقت بیارم. منم بهش گفتم ببین خانم جون، خب شوهر منم رفت ازدواج کرد ولی من به خاطر بچم جدا نشدم. نشستم سر زندگیم. چند وقتی همینطور ما در تکابو بودیم. پسرم با هم صحبت میکرد. اسماعیلم راضی بود. حتی اسماعیل به امیر پیشنهاد داد حالا که اینقدر همدیگر رو دوست دارین چه کار به مادرت داری؟ خب برو عقدش کن، بعدا مادرت راضی میشه. ولی امیر چون خیلی احترام منو داشت قبول نکرد و این کار رو انجام نداد. خلاص اینقدر این دست و اون دست کردیم و دلنگرانی که نکنه این اتفاق برا پسرم هم بیفته تا اینکه یه روز امیر اومد و گفت مامان دختره رو شوهر دادن. مادرش به هم گفت تا حالا مادر تو ناراضی بود ولی الان اگر حتی مادر تو هم راضی به این وصلت باشه من دیگه راضی نیستم. برای چی راضی باشم که بعدها مادرت بشینه و سرکوب به دخترم بزنه و اذیتش کنه؟ حالا یه خواستگار اومده که پسر خوب و موجهیه و دخترم میخواد باهاش ازدواج کنه. وقتی که امیر این حرفا رو زد تو دلم آشوب شده بود ولی حرفی نداشتم که بزنم. سرم رو انداختم زمین و همینطور خودم رو مشغول کرده بودم. پسرم هم وقتی حرفاشو زد از خونه رفت بیرون. از اون روز به بعد کلا اخلاق و رفتارش با هم عوض شد. نه دیگه با هم حرف میزد و نه شوخی میکرد. چند روزی که گذشت بهش گفتم امیر مادر ناراحت نباش، شاید قسمتتون به هم نبوده. یه دختر بهتر برات پیدا میکنم که خیلی بهتر از این باشه. چون من میدونستم که پسرم اهل این حرفا نیست که خودش بره برا خودش یه دوست دختر پیدا کنه. گفتم خودم برات یه دختر خوب پیدا میکنم. اون دختر همسایه‌مونم چون چندین بار تو مراسمات خونه همسایه ها دیده بودش ازش خوشش اومده بود و به هم پیشنهاد داده بود. از اون به بعد دیگه خواستگاری نبود که ما نریم. به همه سپرده بودم که اگه دختر خوب سراغ دارید به من خبر بدید. یه موقع هایی میشد که هفته‌ای 2-3 بار ما میرفتیم خواستگاری. گل و شیرینی میخریدیم و کلی هزینه میکردیم ولی وقتی که میرفتیم یا اونا ما رو نمیپسندن یا ما اونا رو. تا اینکه یه روز یه نفر دختری رو به هم معرفی کرد که گفت دختر خوبیه. ما رفتیم خواستگاری. دختر خوبی بود ولی پدرش میگفت که مهریه دختر من باید سنگین باشه. من هیچ چیزی ازتون نمیخوام، حتی سرویس تلاشم خودم میگیرم ولی مهریه‌اش باید سنگین باشه. من و اسماعیل سر این ماجرا خیلی با هم کل میکردیم. اسماعیل دائم سرکوبم میزد که اون دختری رو که بچم دوست داشت تو نذاشتی. الانم که از این دختر خوشش اومده بازم داری سنگ جلو پاش میندازی. هر طوری بود ما مهریه سنگین رو قبول کردیم. ولی بعد از اینکه عقد کردیم دیدیم اون دختر هم طلای آنچنانی ازمون میخواست، همین که همه چیز بیشتر از دخترای دیگه. با امیر میرفت بیرون یه تیکه از جهیزیه‌اش رو میخرید. اسماعیل یه روز گفت ببین این دختر داره خیلی زرنگی میکنه و هر وقتی با امیر میره بیرون داره یه تیکه از جهیزیه‌اش رو جور میکنه. امیر میاد موقع حساب و کتاب هر دفعه میگه بابا من انقدر پول برداشتم. وقتی که بهش میگم آخه بابا مگه هر دفعه شما بیرید بیرون چی میخورید که انقدر خرجتون میشه؟ ولی امیر میگه نه بابا چیزی نمیخوریم
ولی هر دفعه که میریم بیرون یه تیکه از جهیزیه‌شو میخره و حرفش هم اینه که میخوام با هم بریم خرید که سلیقه هر دومون باشه. گذشت تا موقع خرید بازارش شد. پدرش گفت ما حرفی نداریم، ولی خب مگه خرید بازار بدون طلا میشه؟ عروس باید یه سرویس طلا حداقل داشته باشه یا نه؟ وقتی که این حرفو زد من اعتراض کردم که شما گفتید مهریه‌شو سنگین بگیرین، ما دیگه هیچی نمیخوایم. ولی اون از خرید جهیزیه‌تون، اینم از خرید بازار و خرید طلایی که گفتید نمیخواید. وقتی که من اعتراض کردم پدرش خیلی ناراحت شد و بهش برخورد. بعدم گفت ببین خانم، این دختر الان زن پسر شماست، هم باید براش جهیزیه بخرین، هم هرچی که لازم داره رو وظیفتونه که بخرین. خلاصه سر ناسازگاری برداشت. این شد که تا 1 سالی همش ما با هم قهر و دعوا داشتیم. مهریه‌ش هم که خیلی سنگین بود و حتی اگر میخواستیم که اونا از هم جدا بشن و ادامه ندن باید نصف اون مهریه رو پرداخت میکردیم. 2 سال طول کشید، هر روز قهر و آشتی، تا اینکه یه خواستگار دیگه هم براش پیدا شد. اونطور که به گوش ما رسید یه خواستگار که خیلی بهتر از ما و پسر ما بود. پدرش هم که دید با این قهر و آشتی‌ها اون خواستگارم از دستشون در میره، یه روز خودش اومد و گفت بیاین توافقی هر چقدر از مهریه‌شو که میخواین بدین. اگر میخواین از هم جدا بشن عیبی نداره، مهریه‌شو بدین و هر کی بره دنبال زندگی خودش. من بمیرمم دختر دست شما دیگه نمیدم، چون من چند باری گفته بودم این دعواها و قهر و آشتی‌ها همه جا هست. اون روز گفت من جنازه دخترم هم رو دوش پسر شما نمیذارم، من دختر به شما بده نیستم. از طرفی هم چون میخوام زودتر تکلیف دخترم معلوم بشه و شوهرش بدم باهاتون راه میام. بعدم گفت شما چقدر از مهریه‌شو میتونین همین الان نقدن پرداخت کنین که مام که دیدیم دختر خواستگار داره و هوش و حواسشون دنبال اونه که از دست ندنش زرنگی کردیم، حتی از نصفم کمتر اعلام کردیم. به پدرش گفتیم ما خیلی بتونیم جور کنیم 1/3 بیشتر نمیتونیم فراهم کنیم. اونم بدون هیچ حرف و حدیثی قبول کرد و راضی به طلاق شد. اون دوران خیلی برامون سخت بود، هم برا من هم برا پسرم. با خودم میگفتم چه اشتباهی کردم، ای کاش همون موقع اون دختر همسایه رو براش عقد کرده بودم که تا الان رفته بودن سر خونه و زندگیشون. ولی خب نمیدونم چرا تو هر خونه ای که پا میذاشتیم میترسیدم. پیش خودم میگفتم نکنه پسرمو ازم بگیرن، نکنه یه موقع با هم نسازن یا طلاق بگیرن. اینقدر من سر این ماجرا ترسیده بودم و حس بدی داشتم که آخرش هم همین بلا سر پسرم اومد. باز دوباره هر موقع دوست آشنایی رو میدیدم میگفتم تو رو خدای دختر خوب و خانواده دار برا من پیدا کنید. این بار دیگه از بار قبلم چشم ترستر شده بودم. هر جایی که بهم معرفی میشد میرفتم و پام که تو خونهشون میذاشتم پیش خودم میگفتم نکنه دوباره ازم مهریه سنگین بخوان، نکنه با هم نسازن. هر جا که میرفتم خواستگاری همون اول کار میگفتم ما مهریه زیاد نمیدیم، اگه مهریه زیاد باشه اصلا از همین اول بگین که ما بریم. اون زمان خونمون دیگه 2 طبقه شده بود. طبقه بالا رو ساخته بودیم و به یه خانواده جوانی که تازه عروس و دوماد بودن 1 سالی بود اجاره داده بودیم. فعلا اونجا زندگی میکردن تا پسرم زن بگیره. اون زمان در تکاپوی زن دادن امیر بودم. امیرم مدام میگفت مامان چی کار کردی برا من؟ ببین اون زمان نذاشتی با دختری که دوستش دارم ازدواج کنم، حالام که هر موقع تو کوچه میبینمش که بچه داره و میاد خونه پدر و مادرش سر میزنه حسرت میخورم و هنوزم چشم دنبال اون دختره. حالا که پسرم این حرفا رو میزنه از دستش ناراحت میشم. میگم چرا انقدر گوش به حرف من میداد؟ باید پاشو توی یک کفش میکرد و میگفت من دوستش دارم و میخوام باهاش ازدواج کنم. اون عروس و دوماد که طبقه بالای خونمون بودن
رفت و آمد زیادی نداشتن، ولی یه موقع‌هایی یه خانومی بود که هفته 2-3 بار می اومد خونشون. 1-2 ساعتی بهشون سر میزد و میرفت. چند باری هم تو راه پله ها منو دیده بود و با هم سلام علیک کرده بودیم و رفته بود بالا. یه روز که اومد و رفت به مستاجرمون گفتم این خانم خواهرته؟ چند باری تا حالا من دیدمش میاد و میره. گفت نه، دختر عممه، کسی رو اینجا نداره، یه بچم داره که پیش شوهرشه. چند وقت پیش متوجه شده که شوهرش بهش خیانت کرده و با خانمای دیگه تو رابطه است. به خاطر همین ازش طلاق گرفته. الان سر ارثیه پدرشم با خونوادش قهر کرده. مادرش هم دیگه تو خونه راهش نمیده. این طفلی چون جایی رو نداره، یه موقع ها میاد شبا خونه ما میخوابه. یه موقع ها میره حتی تو مسجد میخوابه. برادراش هم اصلا هیچ اهمیتی بهش نمیدن و بنده خدا چاره ای نداره. یه موقع میاد پیش من. چند باری هم که خواسته به خاطر هزینه های زندگیش که یا یه سقفی بالا سرش باشه یا هزینه هاشو یه جوری جور کنه، صاحب کار مزاحمش شده و اینم اومده از اون کار بیرون. انقدر اون روز دلم به حال اون زن سوخت که دلم میخواست هر کاری از دستم برمیاد براش انجام بدم. سنشو که پرسیدم 6-7 سالی از پسر من بزرگتر بود. اون شب که رفتم پایین جریانو برای پسرم تعریف کردم. بهش گفتم امیر دلم میخواد بهش یکم کمک کنم. یه چند وقتی بیاد اینجا، چون میگفت جایی رو نداره بره تا بعد ببینیم چی میشه. پسرم گفت آخه مامان یه زن غریبه، تنها، آخه من سختمه. گفتم اگه تو حرفی نداشته باشی ما 2 تا اتاق خواب داریم. یه چند وقت بیاد اینجا پیش منم که میدونی کمر درد دارم، میاد یه ذره کمک من کارامونو انجام میده. امیر طبق معمول رو حرف من حرفی نزد. منم رفتم با اون خانم به اسم زینت حرف زدم و بهش گفتم منم تنها، فقط یه پسر دارم که صبح میره و شب میاد. کمر درد دارم، نمیتونم کارامو انجام بدم. شما بیا یه چند وقت پیش ما باش و کمک من کن تا ببینیم چه کار میخوای با زندگیت بکنی. انقدر اون خانم خوشحال شد که افتاد به دست و پای من. کلی تشکر کرد، کلی دعام کرد که خدا خیرتون بده. من مونده بودم چی کار کنم، کجا برم. هر موقع خونه فامیلامون می اومدم کلی خجالت می کشیدم. دیگه واقعا جایی برای رفتن نداشتم. مادرم هم انقدر زن بدجنسیه که منو تو خونه راه نمیده. زن برادرم هم با هم خوب نیستن. بعدم همینطور که حرف میزد و دعا میکرد رفت یه ساک کهنه و قدیمی داشت آورد. یه دست لباس داشت که گذاشت توش و آماده شد که بریم خونه ما. وقتی که اومد خونمون من که دیدمش لباسی نداره، روز بعد بردمش چند تا پارچه و لباس براش خریدم که بدون لباس نمونه. زینت از روزی که اومد خونمون صبح زود که ما خواب بودیم میرفت نونوایی. چند تا نون داغ میگرفت و صبحانه رو آماده میکرد، بعد صدامون میکرد. بعد میرفت سراغ نهار. ظهر و نهار درست میکرد، شب جدا شام درست میکرد. بعدم میافتاد به جون خونه و زندگی من. تمام زندگیم ریخته بود بیرون و بدون اینکه من حرفی بزنم همه خونه رو برق انداخته بود. من دیگه فقط نشسته بودم جلوی تلویزیون. گهگاهی هم میرفتم خونه خواهرام سر میزدم. خیالم از تمام امور خونه دیگه راحت شده بود. چند وقتی که خونمون بود من که دیدم زن خوب و خونه داریه، یه روز به امیر گفتم امیر من یه پیشنهاد دارم. تو بیا با زینت محرم شو فعلا که تو خونه ما سرگرم باشی تا سر فرصت یه دختر خوب برات پیدا کنم و بری سر خونه و زندگی. امیر یکم فکر کرد و گفت آخه مامان این خانم چند سالم از من بزرگتره، من نمیتونم بهش حسی داشته باشم. گفتم نه مادر، بذار محرم بشید، میبینی که این حرفا نیست. بعدم ما شرط گذاشتیم باهاش که فعلا محرم بشن تا زمانی که پسر من خواست ازدواج کنه صیغه این خانم رو فسخ کنیم.
هر کی دیگه اون موقع بره دنبال زندگی خودش. اونم قبول کرد و گفت باشه، من تا آخر عمرم مدیون شما هستم، هر کاری بگید همون کار رو انجام میدم. کلی هم دعامون کرد که بهش لطف کردیم. اسماعیل از اون اول مخالف بود، ولی وقتی دید که هم من راضیم هم امیر، گفت من نمیدونم، هر طوری خودتون میدونین همون کار رو بکنین. من از همون اول که زینت اومده بود یکی از اتاقای خوابمون رو داده بودم بهش، یکیش هم که برا پسرم بود. خودم هم تو سالون میخوابیدم. وقتی که امیر و زینت به هم محرم شدن من دیگه خیالم راحت شده بود. امیر دیگه هر روز نمی اومد ازم بپرسه که دختر پیدا نکردی برام. امیر دیگه اون موقع حرفی نمیزد، سرش به زینت گرم شده بود، ولی من خودم به فکر بودم که یه دختر خوب پیدا کنم براش. چند ماهی که گذشت یه روز دیدم صداشون از اتاق می اومد که داشتن با هم جر و بحث و دعوا می کردن. من که نمیخواستم تو کارشون دخالت کنم اصلا به روی خودم نیاوردم و رفتم نشستم جلوی تلویزیون. چند دقیقه‌ای که گذشت پسرم از اتاق اومد بیرون و گفت ببین مامان، مگه شما شاید نذاشتی که چند وقتی محرم باشیم و بعدش که خواستم ازدواج کنم صیغمونو فسخ کنیم؟ گفتم چرا مادر؟ مگه چی شده؟ گفت هیچی، خانم میگه من بار دارم. منم میگم باید بچه رو سخت کنی، ولی میگه من بچه‌مو سخت نمی کنم. من بچه‌مو دوست دارم و الانم 2 ماهی که بار دارم. پسر من ناراحت بود که میگفت ما باهاش شرط کرده بودیم، چرا باید الان زیر حرفش بزنه؟ از اون روز به بعد هر موقع امیر از خونه بیرون میرفت زینت میومد پیش من و کلی گریه میکرد که من بچه‌مو دوست دارم و نمیخوام این کار رو بکنم. اگرم امیر قبول نکنه و بخواد اذیتم کنه میرم از دستش شکایت میکنم. من بهش گفتم آخه تو زن صیغه‌ای هستی، معلوم نیست که برا بچت شناسنامه بدن. گفت چرا میدن؟ من رفتم پرسیدم گفتن میدن. چند وقتی همینطور گذشت و دیگه 7-8 ماهش شد. دیگه ادا و اصولا شروع شد که حالم بده، سنگین شدم، نمیتونم راه برم. دیگه منم صبح باید بلند میشدم، سینی صبحانش رو آماده میکردم و میذاشتم جلوش. ناهار و شامم همینطور. دیگه شده بود مثل یه دختر 15 ساله، برام ادا و اصول در می آورد. انگار نه انگار که یه بار دیگم ازدواج کرده و یه بچه به دنیا آورده. اون زمان که دیگه دیدم داره اعصابم پسرم رو خورد میکنه، با خودم هم جر و بحث میکنه، تازه به سرم زد که برم شوهرش رو پیدا کنم که ببینم اصلا اینا برای چی از هم جدا شدن. رفتم به مستاجرمون گفتم زینت داره خیلی ما رو اذیت میکنه، ما باهاش شرط کردیم ولی الان زده زیر حرفش و میگه که باردارم. راستش نمیدونیم باهاش چی کار کنیم. من الان اومدم شماره شوهرتو ازت بگیرم. میخوام بپرسم که چی شده که اصلا اینا جدا شدن. شماره رو گرفتم و بعد اومدم طبقه خودمون رو بهش زنگ زدم. گفت والا این زن زندگی نبود. چند سالی که ما با هم زندگی کردیم من نه غذا پختن دیدم از این زن نه کاری میکرد. همش میرفت این ور اون ور و سرش با خودش گرم بود. منم که دیدم اینطوریه رفتم دوباره ازدواج کردم. ولی بهش گفتم تو به خاطر دخترمونم که شده بشین همینجا زندگی تو بکن. ولی گفت نه، من اینطوری زندگی نمی کنم، من طلاق میخوام. منم که دیدم اینطوریه طلاقش دادم. من وقتی حرفای اون مرد رو شنیدم نه میتونستم به پسرم حرفی بزنم نه میتونستم با خواهرام درد و دل کنم، چون همه مخالف بودن و میگفتن کارت اشتباهه. خلاصه دیگه زمان زایمانش نزدیک شده بود که رفت و پرسجو کرد و یه بیمارستان خیلی مجهز انتخاب کرد که بره زایمان کنه. میگفت من باید اینجا زایمان کنم. بعدم رفت و همونجا زایمان کرد. وقتی که آوردیمش خونه مرتب ناز و ادا می اومد که من بلد نیستم بچه رو شیر بدم، من چی کارش کنم؟ بهش میگفتم مگه تو یه بچه دیگه نداری؟
مگه تو به اون بچه شیر ندادی که الان داری این حرفا رو میزنی؟ ولی خب چاره ای هم نداشتم. یه جورایی هم خودم هم پسرم گیر افتاده بودیم. از یه طرف اون بچه نوام بود، از طرفی اون زن رو نمیخواستیم. پسرم ناراحتی میکرد و قبولش نداشت. ولی خب دلمون به حال اون بچه میسوخت. همه کارهای اون بچه با من بود. نگهش میداشتم، حمومش میکردم، بهش رسیدگی میکردم. زینتم تا لنگ ظهر میگرفت میخوابید. هر موقعم که بچه گرسنش میشد باید کلی التماسش میکردم تا با زحمت بلند میشد و به بچهش شیر میداد. حدود 1 ماه بعد از زایمانش هنوز تو تختش خوابیده بود. میگفت هنوز حالم خوب نیست، نمیتونم تکون بخورم. من با اون سن و سال و با اون کمردردم شده بودم خدمتکار اون خانم و ایشون شده بود فرمان روایی این خونه. یه موقع بهش میگفتم ببین زینت، تا حالا هر کاری کردی تموم شده. بیا به خاطر خوبی‌ها و محبت‌هایی که بهت کردم از خر شیطون بیا پایین. من یه خونه جدا برات میگیرم، خرج خودت و بچه‌تم میدم، برو اونجا زندگی کن، ولی به پسر من کاری نداشته باش. وقتی که حرفم تموم میشد شروع میکرد به ناله و نفرین که من کسی رو ندارم، من بیکسم، شما به خاطر همین دارید منو از خونه شوهرم بیرون میکنید. انشاءالله که پشت و پای من رو بخورید. یکم التماس میکرد، یکم گریه میکرد، یکم از در تهدید میومد جلو. دیگه نمیدونستیم باید چی کار کنیم. اون روز میگفت این خونه که دارید توی زندگی میکنید مگه به اسم شوهر من نیست؟ خب این خونه که به اسم امیره، بچه منم که بچه امیره، پس این خونه سهم داره. شما هیچ مدله نمیتونین منو بچه‌مو بیرون کنید. در حال حاضر ما با این خانم و با نوام که خیلی دوستش دارم و حتی بیشتر از پسرم داریم زندگی میکنیم. امیر هیچ رابطه خوبی با اون زن نداره. بیشتر اوقات دارن با هم جر و بحث میکنن. دائم دلش گرفته، دائم حوصله‌اش سر رفته و میخواد بره بیرون بگرده. بچه گریه میکنه، اصلا انگار نه انگار، به روی خودش نمیاره تا من برم برش دارم. این زن یه جنگ اعصابی برا ما به راه انداخته که اصلا قابل تحمل نیست. از اون طرفم پسرم روزی چند بار به هم میگه مادر تو منو بدبخت کردی، من به حرف تو گوش کردم، وگرنه الان باید کنار کسی که دوستش داشتم زندگی آرومی رو داشته باشم و بچم هم الان تو بغلم باشه. راست میگفت، بچم حق داشت، بهش حق میدادم، چون از بچگی خودم اینطوری بارش آورده بودم. کاری کرده بودم که به هم وابسته شده بود و هر کاری میگفتم همون کار رو انجام میداد. چند روز پیش اسماعیل به امیر گفته بود بیا یه خونه جدا براتون میگیرم، تو و زنت برین اونجا و با بچه‌تون زندگی کنید. برو اونجا و از مادرت جدا زندگی کن. ولی امیر میگه نه، من از مادرم جدا نمیشم. اینم همطوری باشه نمیتونه با من زندگی کنه. ما با هم اصلا نمیتونیم کنار بیایم. الان ما یه زندگی آشفته‌ای داریم. گاهی اوقات حسرت زندگی فتانه رو میخورم. میگم خوش به حالش. چه کار خوبی کرد که گوش به حرف اسماعیل داد و اصرار نکرد برا بچه دار شدن. الان تمام تفریحات و سرگرمیشون با همه. اسماعیل تا میبینه خونمون جنگ اعصاب میشه میزنه بیرون و میره پیش فتانه. گاهی هفته ها به ما سر نمیزنه. میگه خودت میدونی با پسرت و عروسی که خودت انتخاب کردی و گرفتی. الان که یه موقع ها با پسرم حرف میزنیم و با هم درد دل میکنیم میگم ببین مادر، این اشتباهی بود که من با زندگیت کردم. حالا خودم جبرانش میکنم. میرم یه دختر خوب برات پیدا میکنم، زینت هم همینجا بمونه با من. اصلا بچت هم خودم بزرگ میکنم. تو برو سر زندگی، تو به فکر خودت باش. ولی پسرم میگه من دیگه حال و حوصله ندارم. همین که پای این بچه وسط و دلم نمیخواد به خاطر زندگی خودم
بچم رو فنا کنم. از اون طرفم من دیگه اصلا از هرچی زن متنفر شدم. انقدر این زن قول به سرم زد و اذیتم کرد که دیگه نمیخوام ازدواج کنم. من سرگذشت و تجربه زندگی خودم رو خواستم برای خانمایی که دختر بزرگ و پسر دارن تعریف کنم که سعی کنین که بچه هاتون رو زیادی به خودتون وابسته نکنید. یه موقع هم ببینید که خود بچه هاتون چه تصمیمی برای زندگیشون دارن که یه تصمیمی که شما میگیرین شاید اشتباه باشه و یک عمر پشیمونی و حسرت رو براتون به بار بیاره. دوستان عزیز، این بود سرگذشت و زندگی ترانه جون و پسرش. اگر به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا آخر این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم.